امام صادق علیه السلام فرمود ما من عمل فی الجمعه، در شب و روز جمعه عملی افضل و برتر و بالاتر نداریم از صلوات بر محمد و آل محمد. حداقل 1000 بار، ایام دیگه حداقل 100 بار، ولی شب و روز جمعه 1000 بار. یک عملی هم دقیقا میاد شب جمعه خیلی سفارش شد. امام صادق علیه السلام فرمود کسی که هر شب جمعه سوره مبارکه واقعه اذا وقعت واقعه 5 دقیقه مخموله، اگر کسی هر شب جمعه قرائت کنه احبه الله، میشه محبوب خدا. خیلی خدا میگه من دوست دارم. کسی رو که خدا دوست داشته باشه قطعا جهنم نخواهد، خدا او رو نجات میده. دوم یه کاری میکنه محبوب دلها میشه، مردم هم رو بخواد. سوم خدا آفت، آسیب، ابتلاعات، فقر رو ازش دور میکنه، وسعت رزق میشه. چهارمیش هم خیلی مهمه، اگر کسی هر شب جمعه گوش با منه، هر شب جمعه سوره مبارکه واقعه کان، این فرمایش صادق واقعی امام ششم، کان من رفقاء امیر المؤمنین علی بن ابی طالب صلوات الله و سلامه. کیه که دوست نداره در بهشت برین رفیق و همنشین مولا امیر المؤمنین علیه السلام نشه؟ همه دوست دارن، از انبیا و اولیا بگید همه بالاترین کمالات. سوره واقعه هر شب جمعه مشغول و ذمه نمید با این حدیث همنشین مولا امیر المؤمنین میشه در بهشت، جزء رفقا و حسن اولئک رفیق. بعدم امام صادق فرمود هذه سوره مخصوصة لامیر المؤمنین علیه السلام لا یشارکه فیها احد. فرمود این سوره مخصوص مولا امیر المؤمنین، هیچ کس در این سوره با مولا علی شریک نیست. کتاب شریف ثواب الاعمال از شیخ صدر. این ایام چون متعلق است به امام 11 امام حسن عسکری علیه السلام، یک روایت نورانی از امام عسکری است درباره ارتباط با فرزندشون آقا امام زمان علیه السلام. ما میدانیم در زمان غیبت به سر میبریم، بنابر مصالح و حکمت‌های فراوان امام 12 به ظاهر از انظار و چشمها غایبا هست، یعنی ما نمیشناسیم. ولی نه اینکه امام زمان روی این کره خاکی رفت آمد نداره، تعبیرهای زیبایی است، یتردد و بین الناس، بین مردم رفت و شد داره، موسم هر شرکت میکنه، چه بسا مشاهد مشرفه حتما تشریف میبرن، یا حتی داریم رو فرشهای شما پا میگذاره، تو بازار شما قدم میگذاره. امام زمان تو مردم رفت و شد داره. منتها فرمود مثل حضرت یوسف با برادران او همه رو میشناسیم ولی ما نمیشناسیم. تو روایت هم داریم وقتی آقا ظهور میفرمایند خیلی ها میگن عجیب این آقا رو قبلا دیده بودیم ولی فکر نمی‌کردیم آقا و مولامون امام زمان علیه السلام. غیبت به این معناست که ما نمیشناسیم، چه بسا چشمای پاک میبینن ولی نمیشناسیم. خب در زمان غیبت چگونه از امام زمان بهره بگیریم، استفاده کنیم؟ ارتباط قلبی، ارتباط روحی، ارتباط معنوی، این اتصال خیلی مهمه. کسی امام زمانش رو نشناسه، بس نشه، حدیثی که شیعه و سنی نقل کردن، من مات ولم یعرف امام زمانه مات میتة جاهلیه.
نمیگه فاسق، فاجر، گنهکار، مجرم از دنیا، نه، مرگ جاهلیت، یعنی بتپرست، کافر مطلق، بیدین مطلق از دنیا رفت. مرگ جاهلیت، روحش و قلبش و جانش مرده است، زنده نیست. گفت پیغمبر که اصحاب منید، اجزاء منید، جز را از کل چرا با میکنید؟ جز از تو قطع شد بیکار شد، دست از تو قطع شد مردار شد. خیلی تعبیر زیبا و مثال زیبایی. پیغمبر ما فرمود ما کلیم، شما جز، شما اجزای ما هستید. شیعتونا جز اون نمیدن. جز رو اگر از کل جدا کنی مردار، بیکاره. مثال انگشتای ما چقدر کارایی داره، دست ما چقدر کارایی داره. خدا برای هیچ کس پیش نیاره، دستش از کار بیفته. حمام نمیتونه بره، غذا نمیتونه بخوره، دستشویی نمیتونه بره، یه تلفن نمیتونه، یه در نمیتونه، یه دومه نمیتونه بره، یه کفش نمیتونه بره. بسته. هزارها کار ازش میاد. ولی این انگشت و دست که هیچ وقت ما شکرش رو به جا نمیاریم که سالمه، چه وقت کارایی داره؟ دو تا نوکر آماده دست به خدمت آماده، دو تا دست. چه وقتی که به بدن وصله، انگشت و دست جدا بشه هیچ ارزش نداره. بعد بذارید تو زباله، بذارید تو خاک دفنش کنید، یا بود ترخونش هم جاره. گفت پیغمبر که اجزاء منید، جز را از کل چرا با میکنید؟ ارزش انسان ها در اتصال به انسان کامل، امام یا پیغمبر. دست از تو قطع شد بیکار شد، جز از تو قطع شد مردار شد. تا وقتی وصلی نور داری، کارایی داری، دلت زنده است. ولی اگر از امام معصوم جدا شدی مرگ جاهلیه، دلت مرده، حقیقتت مرده، گمراه مرده. حالا در زمان غیبت اولا باید امام شهدا بشناسه، ولی چه کسانی میتونن رابطه قلبی و دلی و معنوی با آقا امام زمان سلام الله علیه به نور جمالش و برای فرجش صلوات بفرستن. الله صل علی محمد. کیا میتونن ارتباط معنوی و قلبی برقرار کنن؟ پاسخ این سوال رو خطابم به فرزندشون وعلم یا بنی ان قلوب اهل الطاعة و الاخلاص نزع الیک کالطیر اذا عمت الی اوکارها. بدان فرزند عزیزم، خطاب به امام، دلهای قلوب، دلهای کسانی که اهل طاعت، یعنی عبد خدا، طاعت میکنن، شرع میکنن، اهل طاعت و اخلاص، دو کلمه است، طاعت و اخلاص. اونایی که اهل طاعت و اخلاصن دلهاشون پر میکشه به سوی شما، یعنی به امام زمان وصل میشه. قطره‌ای که به دریا و اقیانوس وصل میشه دیگه میمانه، ولی بخار میشه، مرگ جاهلیه، نابود میشه، ولی به دریا وصل میشه. نزع الیک، یعنی کنده میشه به طرف شما دلهاشون، مثل پرنده‌ای که هر کجا پرواز میکنه ولی بعد میاد تو آشیانه میشه. یعنی قرارگاهش و آرامگاهی که میتونه آرام بگیره و مسکنه آشیانه است. همونجوری که پرنده ها پروانه برای سکونت و آرامش و استراحت میان توی آشیانه. دلهای اهل طاعت و اخلاص اینا به امام زمان وصل میشن، چون امام زمان تو این مسیر بندگی و اخلاص. اگه تو این مسیر بودی، آقا شما وقتی تو مسیر کربلا میدی، همه اونایی که تو مسیر کربلا زیاده،
ولی اگر تو مسیر یک کشور بیگانه میری که هم مسیر نیستی. امام زمان تو مسیر بندگی. طاعت یعنی چه؟ یکم معنی. طاعت یعنی هر جوری که خدا میگه، نه اون که دلم میگه. هر جوری که خدا میگه، نه هر چی که دیگران میگن. شیطان میگه، هواهوس میگه، اهل دنیا میگن. عادت رسم یعنی چه؟ عادت و رسم اگر مطابق دستورات خداست تو سر میگن. آقا هر کس از دنیا میره مستحب است غذا درست کنن برای صاحبان اعضا ببرن. متاسفانه الان رسم شده کسی از دنیا میره باید چند وقت عرض کنه خرج اینه که میان برای تسلیت یا عزاداری. این اشتباه. آیه داریم، آیه بنده روایت داریم، رساله علماء همه فرمودن مستحب است کسی عزادار میشه ازش دنیا میره کسی براش طعام درست کنن ببرن، نبرن باید سرش خراب بشه. خیلی بده. اینو باید در قدرش کنید. سنت اینه، طاعت اینه. تا میتونید اونایی هم که میخوان کار خیر بکنن خیلی خوبه، ولی بدن به فقرا، بدن به نیازمندان. اطعام خیلی خوبه برای مردا. شبی که عزیزی از دنیا میره روایت داریم مستحب است صدقه بدید. اگر نتونستید صدقه بدید نماز وحشت، نماز لیلة القدر کنید. ولی روایت بفرماد اول صدقه بدید. کار خیر بکنید. کار خیر خیلی خوبه. اما اینکه این رسم کنیم که باید حتما سوم، هفتم، چهلم پذیرایی کنیم و بعد هم اونایی که ندارن مجبور بشن، این کار خلافه. شما اون هزینه ها رو یک زمانی مجلس میگین عصر بیش از ظهر که نخواهیم پذیرایی کنیم. این کار خوبیه. پذیرایی منظور غذا بده. پولش رو بده به فقرا، به نیازمندان، هزارها برابر ثواب میشه. آدمای وسواس عقل شیطان هم حدیث داریم. خدا میگه یه بار شستی بسته، یه بار نماز خوندی بسته، یه بار این قرائت تکرار نباید، تکرار حرامه. یک بار اشتباهی آدم نداره، اما اینکه همش تکرار وسواس دیگه. دو سه بار تکرار وسواس میشه. یا همیشه اینطوره. آدم وسواس بلا شک شیطان پرسته. طاعت نیست. طاعت نیست. ما یک عبادت داریم، یک عابد داریم، یک عبد. ممکنه یک کاری عبادت هست اما طاعت نیست. طاعت یعنی اونجوری که خدا میگه. آقا وضو گرفتی میخوای نماز بخونی، بچه افتاده دستش شکسته خدا رده، خانومت مریض حالش بده، بابا الان باید رو دکتر ببری، جانش میتر ببری. میگه نه من نماز اول وقت باید بگیرم تو بی خود بگیر. الان خدا میگه مریض رو نجات بده. الان به مادرت برسه، به پدرت برسه، کار واجبه، کار روشانسیه. آدمای عادت پرست، نفس پرست، خود پرست به دلم نمیچسبه. باید 1000 بار وضو و غسل تکرار کنم. به دلم نمیچسبه، کار نشده. خیلی بده. شما پس دل پرست، شیطان پرست. حدیث داریم آدم وسواس یودی و شیطان. شیطان بهتر. شیطان 6000 سال عبادت کرد ولی عبد نبود، یعنی مطیع نبود، طاعت نداشت. چرا؟ خدا میخواست محک بزنه. گفت آدم صفی الله را خلق میکنم، روح که درش نمیدن بهش سجده کن. روح در حضرت آدم نمیده شد، ملائکه سجده کردن، شیطان گفت من آرم میشه، من سجده میکنم. موجه شده پتاش دعا بود. چرا سجده نمی کنی؟ من بهترین معنی من در مقابل خدا. خیلی از معنی‌ها و مقابل خدا قرار میگیره. اونجا طاعت نیست. طاعت یعنی طوق بدتر جوری که خدا میخواد، نه اونجوری که دلم میخواد من میخواد. شیطان به خدا گفت چند هزار سال عبادت میکنم عوض این سجده. خدا فرمود عبادتی منه سوری یا منه سوری. عبادت من اونجوری که من میخوام، نه اونجوری که تو میخوای. اونجوری که من میخوام، نه اونجوری که تو میخوای. من میگم سجده کن، تو میگی من 2000 سال عبادت، اون به درد خودت، به درد تو هم نمیخوره، به این جنگی.
سجده کن. اینجا باید خودتو بشکنی. تسلیم. طاعت یعنی هر کاری که خدا میخواد. اینجا میگه باید خانه داری کنی، شوهرداری کنی، بچه داری بکنی، به خانومت برسی، مهربان باشی، خوش اخلاق باشی، چی باشی. میگه نه، من میخوام برم مسافرت یا زیارت مستحبی. اگه پدر مادر همسر راضی نباشه نمیشه، مشکله. اگر واقعا ناراحت بشن شاید حرامه، بلکه قطعا حرام میشه. مواظب باشه. طاعت یعنی اونجوری که خدا میپسنده، نه اونجوری که دلم میخواد. عادت رسم بعد نکن، یعنی که خدا چه بکنه. رضای خدا و خواست خدا برای همه چیز مقدم میکنه. خوش به حال اونایی که مطیعن. خدا میفرماید اونایی که مطیعن و من یطع الله و الرسول فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین و الصدیقین و الشهداء و الصالحین و حسن اولئک رفیقا. اونایی که اطاعت خدا و پیغمبر میکنن، با انبیا، با صدیقین که اهل بیت امامان، با شهدا، با صالحین مشهور میشن، خوب رفقایی و حسن اولئک رفیقا. طاعت. ما خیلی هامون سر دورایی ها خواست دیگری یا خودمون رو بر خواست خدا، این طاعت. طاعت یعنی هر جوری که خدا امر بده. دوم، فشرده میکنم خسته نشید که به دعای امیدم برسید. دوم، طاعتت برای خدا باشه. بله الان مأموری به نماز، مأموری به پدر مادر برسی، مأموری به کار خیر بکنید، احسان بکنید، خمس بدید، زکات، مأموری طاعت. یعنی الان فرمان همین. اما اگر این کار رو به خاطر دیگران میکنید، نه به خاطر خدا، طاعتی که برای خدا باشه. چشم و همچشمی، ریا، تظاهر. به کسی میگم نماز میخوند خیلی باحال و قرائت کذا و غلط میکشید. چند نفر گوش میدادن گفتن عجب نماز باحال و با قرائت میخوند. دلش نیامد، نمازشو شکست. گفت روزم هستم 5 سفرم مکه قربت نیامد. تظاهر، ریا، چشم و همچشمی، رگه های شرک، اخلاص. امیرالمومنین سلام الله علیه و به اخلاص یکون الخلاص. چه وقت آدم 100% پاک خالصه، شیطان میگه دیگه من یک سر سوزن بهش نفوذ ندارم. وقتی که خالصش الا عبادک منهم، کسی که من نداره، منشو داده کنار، میگه فقط خدا. کسی که من داره خالص نیست، قاطی داره. دو تا داستان کوتاه بگم. اینکه تو قم زندگی میکردم، یه نفت فروشی شعبه نفت داشت. قبلا بازیشی نبود که نفت نبودن. ایامی بود که صفی بود و کوپونی بود و مشکلاتی که داشت. ما آقای محل و پیشنماز بزرگ محل بودم، نفت فروشی بود. هر وقت ما میدیدیمش سلام علیکم نشستم مثلا چنان خیلی گرم میگرفتیم، تبریک میگرفتیم. خیلی داستان بخوندن دیدیم، خیلی تبریکش میگرفتیم. یه موقعی تو کوچه من دیدیم، گفت آقا، گفتم بله. گفت یه 10-15 روزه خیلی گرم تبریک نمیدونی، سلامات سرد شد. قبلا مشترسم چطوری بچه ها تو من چنین خیلی گرم، خیلی سرد. فکر کردم راست یه 10-15 روزه خیلی شیشتون باش گرم نمیده، سلام گرم اول روزه. خب میدونی چرا؟ فکر کردم گفتم خب برای اینکه 10-15 روزه گازت بس شده دیگه احتیاج به نفت چی؟ نداره. تمام سلامات رو نفت میده، تمام ابرپرسیات رو نفت میده. یه آدم امام نفت فروش مچ یه مجتهد آیت الله مسلم گرفت. شاطر سلام نوکر تو ببینیم حضرت، برای اینکه نون خوب بده، گوشت خوب بده. این آقا تو شهرداریه، این آقا تو داراییه، این آقا
سلام کردیم؟ برای خدا یک کار خیر کردیم؟ کسی که سلامش به خاطر نفته، برای قصاب به خاطر گوشت، نانوار به خاطر نان، و الا قطع رابطه بشه، گاز وصل بشه، التماس کنم. یه آقای تو همین حرم از مسئولین بود، مسئولیت مهمی داشت. خب اون برای بالا سر یکی من دید با یه شیرابی اومد، سلام ارادت داریم، مریدیم، چنینیم، خیلی چوب تو کت ما کرد آستینه چنین، خیلی ما رو بالا بود. باید آقا من پسرم شغل ندارم، میگم شما چند تا کار زمین مانده دنبال آدمایی هستید که مثلا گفتم من چند وقتی ما رو برکنار کردن، این مدیر اونجا نیستم، اصلا خداحافظی نکرد. یه کسی که 20 تا لقب خداحافظی نکرد، التماس کار. بسیاری از روابط ما بر اساس دنیاست. غربتن الی النفس، غربتن الی الپول، غربتن الی دنیا. مواظب باشید. اخلاص. العمل کله هوا الا ما اخلص. داستان دوم به روح همه پدر مادرها، استادا، امام، شهدای اقتدار، شهدای خدمت که الان تحصیل دولت است، شهید رئیسی، رجایی، باهنر و همه حقداران، علما، مراجع، روحشون رو شاد و یاد کنیم با صلوات بر محمد و آل محمد. هیچ عالمی مثل عاشق عباس قمی کتابش استفاده نمیشه. همین دعاهایی که میخونی شیخ عباس شنیده، دعای قمه، زیارت، هزارها کتاب دعا داریم، ولی نه اصلا اسمش هم بلد نیستم. این یکی اوت گرفت. ایشون این کتاب دعا رو اول خودش همه رو خونده عمل کرد، دوم هدیه به حضرت زهرا کرد، کوثر خیلی کسی، سوم خالص بوده. ایشون یک کتاب داره به نام منازل الاخره، شرایط مردن و برزخ و قیامت، کوچیک هم هست، منازل الاخره چاپ کرده مثل مخاطی. پدر ایشون مشرزا بوده، پدر عاشق عباس قمی. آمده حرم، دیده بعد از نماز که عاشق عبدالرزاق بوده منبر رفته، از کتاب منازل الاخره میگه که اینجا نوشته آخرت اینطوریه، قیامت اینطوریه، چی حدیث‌های خوب، داستان‌های خوب. اسم کتاب رو می‌آورده، اسم نویسنده‌شو نمی‌گفته. کتاب منازل الاخره، شیخ عبدالرزاق. مشی که پای منبر این آقا بوده میاد خونه، میدونسته پدرش که بچه‌ش هم کتاب می‌نویسه، مؤلفه، دست قلم، میگه عاشق عباس من پای منبر شیخ عبدالرزاق بودم، یک کتابی میگفت منازل الاخره، خیلی کتاب خوبیه، کاش یک کتاب اینطوری می‌نوشتی، چیز حسابی می‌نوشتی. اگه من بودم خیلی میگفتم بابا تو من نوشتم. الله اکبر. یک کسی نماز میشکنه میگه من روزم حج رفتم، به پدرش تا آخر عمرش نگفت بابا این کتاب رو من نوشتم. درود بر مخلصین. خیلی از خدا اخلاص کرد. بخواهید العمل کله هوا الا ما مخلصین. امیرالمومنین فرمود هر چیز کار انجام میدی حقایق پوشه از بین میره الا اونی که خالصه. حرف آخر شب اول قبل روز قیامت چی به درد ما میخوره؟ اون عملک ها، اون عبادت های مختصر و خالص، یه جایی به خاطر خدا زمین خورده رو بلند کرد، دست کسی رو گرفت، دلی رو خوشحال کرد، عبادتی که هیچ کس نفهمه، صدقه‌ای که پنهانی، بهترین صدقه مخفی‌ترین صدقه است، طرف اصلا نفهمیده، هیچ وقت هم نگفت. امام سجاد شب مخفیانه صدقه میداد، از دنیا رفت فهمیدن که میده. اینها به درد ما میخوره. بقیه‌اش امیرالمومنین
فقط هوا منصور. عرضم تمام. امام عسکری می‌فرماید فرزند عزیزم، اونایی که اهل طاعت و اخلاص هستند، دلهای اونا پر میکشه به سوی امام زمان، مثل پرنده‌ای که به آشیانه برمیگرده. خدایا تو رو قسم می‌دیم به حق آقا امام زمان و پدر بزرگوارش رفع هم و غم و گرفتاری از همه گرفتارها بفرمای. قلب امام زمان به مژده ظهور اشراق بگردد. ما رو از بهترین یارانش قرار بده. خدمتگزاران به مکتب، علما، مراجع، نیروهای مقاومت، مقام معظم رهبری در پناهت حفظ فرمای. مریضها شفای عنایت بفرمای. شر صهیونیست جنایتکار آمریکا و همه طرفدارانشون رو به خودشون برگردن. به حق محمد و آل محمد، اموات در گذشتگان، امام شهدا، همداران و اهل بیت مشهور بگردان. هدیه به محضر کریمه اهل بیت حضرت فاطمه معصومه علیها السلام و محضر آقا امام زمان 3 صلوات بر محمد و آل محمد.